با نام خدا با عرض سلام. امید است همه شما دوستا خوب و صحتمند باشین. با یک دیگر از ویدیوهای چینل مزار تک خوش آمدین و امروز هم تصمیم گرفتیم که یک آموزش جدید را به راه بندازیم. البته شاید هم بیشتر شما دوستا یاد داشته باشین یا هم بفهمین و البته این ویدیو برای کسایی است که این روش را بلدیت ندارن یا نمیفهمن یا هم که تا به حال استفاده نکردن. خب دوستا، چطور بتانیم از یوتیوب ویدیوهای دلخواه، قسمی که شما ویدیوهای را میبینین، کسانی که ویدیوها را دوست دارن مختلف یا هم این ویدیوها نه ویدیوهای دیگری را که دوست دارن یا هم آهنگ ها یا کلیپ های را که دوست دارن دانلود بکنن، چگونه بتانن دانلود بکنن از یوتیوب. البته در این ویدیو تماشا بکنین طریقه دانلودش که چندین قسم میتونیم دانلود بکنیم. ما در این ویدیو به تصویر کشیم. شما هم البته این ویدیو را دیده میتونین که استفاده بکنین و دانلود بکنین. و اینجا هم البته در نخست ویدیویی را که دوست داریم رویش کلیک میکنیم یا هم در یک پنجره دیگر باز میکنیم، بعدا میتونیم که از این طریق دانلودش بکنیم. خب ما در یک پنجره دیگر یک ویدیو را باز کردیم. البته که یکی از ویدیوهای چینل مزار تک هست. میتونیم در نخست چگونه بتونیم را دانلود بکنیم. خب ما یک اپلیکیشن را هم یا هم پروگرام کامپیوتری هست که ما در کامپیوترم اینستال هست. زمانی که یک ویدیو را باز میکنم این لینک در اینجا در کامپیوترم ظاهر میشه و البته زمانی که لینک ظاهر میشه خب به هر فرمتی که بخوایم از این طریق میتونم دانلود بکنم. یک طریق است که بعدا اگر شما خواستین ما طریقه دانلود، نصب و چگونگی دانلود از این اپلیکیشن را هم به شما یک ویدیو خواد ساختم اگر شما دوستا بخواین. و البته طریقه ساده که از طریق اپلیکیشن نه و به طور ساده و آسان از طریق خود کامپیوتر که زمانی که اینترنت داریم دانلودش بکنیم را هم اینجا دارم. خب در نخست میریم لینک ویدیو را کپی میگیریم، البته در بالا که هست. بعدا میریم دوستا همان طریق که توسطش ویدیو رو دانلود میکنیم یا همان سایت را میریم باز میکنیم، البته اینجا هست. خب اول ویدیو رو استاپ بکنیم، میریم سایت رو ما قبلا باز کردیم، البته اینجا نامش که میبینین y2mat.com را میتونین در یوتیوب سرچ بکنید، مستقیم خودش باز میشه. خب اینجا ما لینک را که کپی گرفته بودم پیست میکنم و ما شما ویدیو را دانلود میده، البته در فرمت های مختلفه که جا میبینین 1080 فول HD و همچنان 720 و هم فرمت هایی را که دوست دارین. و همچنان میتونه که یه سایت با ما شما این ویدیو را به طور MP3 یا هم که براتون بگم ساوند هم میتونه بده و میتونیم از در خندان روزی کلیک بکنیم، میتونیم که ساوند این ویدیو را هم تنها دانلود بکنیم. کسایی که آهنگایی را که دوست دارن تنها ساوندش دانلود بکنن از این طریق میتونن دانلود بکنن. و هم میتونیم که روی از این دانلود روی هر آپشنش یا هم هر سایزش کلیک بکنیم میتونیم ویدیو را دانلود بکنیم. و البته غیر از این سایت های دیگر هم هست که البته یک دیگر از سایت ها هست saffron.net، میتونین از طریق از هم دانلود بکنین. روی کلیک میکنیم، البته این هم با ما و شما دانلود میده. دقیقاً بعدا این طریقش کم تفاوت داره، میتونیم که در سه فرمت دانلود میده، البته 80 در 120 و 360 میتونیم در هر فرمتی که دوست داشته باشیم این ویدیو را دانلود بکنیم و به خود بگیریمش. البته سایت دیگر هم هست که میتونین از این ytvanes.com در اینجا هم میتونین لینک خود را پیست بکنین و دانلود یا هم کانورت که روش کلیک کردین مستقیم ما شما دانلود میده. البته کانورت هدفش است که با چندین سایز برای ما شما میاره تقسیم بندی کرده و ما هر سایز یا فرمت را که خواسته باشیم میتونیم دانلودش بکنیم. خب تشکر دوستا، این بود طریقه که بتونیم چگونه ویدیو از یوتیوب در کامپیوتر خود دانلود بکنیم. اگر شما دوستا میخواین که ویدیوهای جدید درباره موضوعات دیگر بسازیم میتونین در پای همین ویدیو کامنت بکنین، حتما میسازیم.